خانم ها، آقایان، عمیانان گرامی، بینندگان و شنوندگان ارجمند، به همه شما درود میفرستم. من حسین فرجی هستم و برنامه ایران آزاد رو حضورتون تقدیم میکنم. پس از انقلاب آخوندی، عمیانان گرامی، و به قدرت رسیدن این ملاها در ایران و در وهله اول رهبری روح الله خمینی، اون کسی که در رأس قدرت و به اصطلاح خودشون فقیه ولایت مدار قرار می گرفت، به خودش اجازه میداد که در تمام امور دخالت کنه. البته قانون اساسی هم بعد از اینی که راجع به حقوق ملت، حقوق مردم، دادگستری، یک قانون اساسی به اصطلاح خیلی جمع و جور اول تهیه کردن، فقط یکی دو ماده گذاشتن که این دوتا کار بقیه رو هم، اگر مترقی ترین قانون اساسی دنیا رو هم داشت، این دوتا به اصطلاح بند از قانون اساسی کار بقیه رو خراب کرده. و اون اینه که آزادی های اساسی برای مردم، مثلا من دارم مثال میزنم، وجود داره، مطبوعات آزادن با حضور هیئت منصفه، همه در برابر قانون یکسانن، همه اینا رو میگن، یه جاش میاد ولی در چارچوب اسلام و نظر ولایت فقیه، یعنی کار خراب میشه دیگه. هیچ کس قدرت نداره در برابر این قدرت جهنمی که اسمش ولی فقیه کوچکترین اظهار نظر بکنه. نمونه شو در دوران طلایی، به قول اصلاحچی ها و آقای کروبی و آقای موسوی، دوران طلایی امام دیدیم، دستور جنگ به سر، بعد از این که نیروها حمله کردن، دستور آتش بس نداد، گفت این نمیشه که یک کسی حمله بکنه، بعد ما حالا پشت مرزا بیرونش کردیم، پشت مرزای بین‌المللی رسیدیم. با وجودی که بسیاری از کشورها اومدن تضمین کردن و گفتن ما خسارات ایرانی میدیم، از جمله همین عربستان سعودی، کویت و امارات و همین به اصطلاح کشورهای پولدار منطقه، اون موقع قطر هم بود، خمینی زیر بار نرفت و گفت جنگ ادامه پیدا میکنه، جنگ تا پیروزی، از راه کربلا میریم قدس، قدس هم میگیریم. این از چی سرچشمه میگرفت؟ از قدرت مافوق قانونی خمینی بود. نه مجلس میتونه استخالت بکنه، نه به اصطلاح نخست وزیر اون زمان که همین آقای موسوی بود، و نه وکلای قبیله مجلس که بی خود اینا عروسکایی تو صحنه بوده. اون بند اصلی در دست ولی فقیه بود. بعدم دیدیم که اون فاجعه پیش اومد، اینقدر اینا تلفات دادن تا عاقبت جنگ رو پذیرفتن، جام زر رو طرف سرش. این یک. دومیش این بود که گروگانگیری کردن و خمینی بلافاصله آمد اعلام کرد که این یک انقلاب دوم بود، یعنی تقدیر کرد از همین خمینی ها و دار و دستش که حالا به اصطلاح جزء مخالفین گروه به اصطلاح سنتگرا هم شدن، اصولگرا هم شدن، اینا که خودشون در اون جنایت عظیم اشغال سفارت دست داشتن و تمام این بدبختی هایی که تا به حال ما داریم میکشیم در اثر اعمال وقیانه همینا که مثل دوالپا از دیوار سفارت رفتن بالا. خمینی به قدری در کارا برخلاف قانون اساسی دست می برد و دخالت می کرد که هاشمی رفسنجانی در خاطراتش نوشته یه روز اعضای به اصطلاح سران سه قوه رفتن پیش خود رفسنجانی، رئیس مجلس بودی، رفتن پیش خمینی. رفسنجانی میگه ما خدمت امام گفتیم که امام شما که بعضی وقتا فرامینی صادر میکنی
که با قانون اساسی مطابقت نداره. البته شما چون ولی فقیه هستی میتونه فتوا بدی، ولی بهتر نیست شما قبلا با یه مشورتی بکنی تا ما اینو به شکل قانون بیاریم تصویب کنیم و به طور قانونی اجرا بشه همین فرمایشات شما؟ یعنی قانون اساسی مسخره است دیگه. اون قانون اساسی مسخره که دست ولایت فقیه رو باز میذاره، تو اونم اولین وقیه وقیه فقیه اومد دست برد و اصلا اعتنا نکرد، هر کاری دلش خواست کرد، فتواهای جورا جور داده. بعدم شما اگر دقت بکنید هم میهنان گرامی، من نمیدونم، ما یکی از کارهای عمده‌ای که این اپوزیسیون باید خارج از کشور انجام بده تشریح قدرت مطلقه ولایت فقیه، هرچند در عمل میبینیم، ولی باید یکی یکی این بندها رو به عقیده من یه آدمی که به امور قضایی وارده بیاد و تجزیه تحلیل بکنه. این یکی از کارهای اساسی ماست، چون هنوز یه عده زیادی نمیدونن که این مردک ولی فقیه، این رهبر چابکشان جهان فعلی، تا چه اندازه میتونه در تمام امور دخالت بکنه و به جای 85 میلیون نفر تصمیم بگیره. درست خامنه‌ای توجه بکنی از درک این برای ریاست جمهوری این برمیاد که رئیس جمهور یه پادوه، کارش اینه که اون از بالا بشینه دستور بده بگه برو این کار بکن، برو اون کار بکن، برو اون کار بکن، بعدم همه یه دستورات و فرامین رو صادر بکنه. موقعی که کار داره خراب میشه و میبینه نتایج داره برعکس میشه، دو بامبی بزنه تو سر رئیس جمهور بگه تقصیر اینه، تقصیر هیئت وزراست و تقصیر بزنه گردنم. خیال کرد یه کتک خور گذاشتن دستش و اون کتک خور هم اسمش رئیس جمهوره، که میبینید حتی یه آدم ابله عقب افتاده مثل احمدی نژاد هم نتونست این بس انتظار طرف رو برآورده بکنه. حالا در امور تربیتی طرف دخالت میکنه، در مسائل فرهنگی دیدید که میگه دانشگاه باید اینطوری باشه اینطوری باشه، ادبیات باید از دانشگاه حذف بشه از درساش، و تمام موارد دروس دانشگاهی رو به استادانش دخالت میکنه. در امور نظامی شده یکی از به اصطلاح کسانی که در امور نظامی، این دوروریان، این احمقایی که دورور شمن، این سردارهای حلبی به دوش، خب اینا که آدمایی هستن نه با حق که در اونجا قرار نگرفتن، یه مشابکش و لات و اینا حالا اومدن و یه دورهایی رو بقول خودشون دورهای آدم کشی که داشتن بیشتر یاد گرفتن، چند تا حلبی گذاشتن اینجا، یه دکتران چسبوندن به اسمشون، اومدن دوره بر طرف و به طرف هر روز میگن قربان شما یه نابغه ای، ناپلئون کیه، هیتلر کیه، رومل کیه، آیزنهاور کیه، مونتگومری و ژوکوف کیه، شما از همه اینا برتری. و این دروغا که میگن رهبر فلان مملکت اومد گفت آقا من شما رو که دیدم یاد مسیح افتادم، یکی دیگه میگه که آقا رهبر شیعه ایان جهان، رهبر مسلمانان جهان، که تکذیب بر میکنن، میگن ما که هم چه حرفایی، ولی اینا رو نمیرن. حالا در امور اقتصادی هم که طرف دخالت میکنه، میبینید که میگه اقتصاد مقاومتی، بعد مصرف اصطلاح ساخت محصولات ساختگی را. حالا یکی نیست از این بپرسه که آقا کدوم وسائل اولیه شما برای ساخت احتیاجات مردم دارید؟ 82 میلیون جمعیت، یا به قول خودتون 85 میلیون، یا از نظر کشاورزی که میخوان خودکفا بشین، الان طبق آمارا 50% مملکت داره در بیابی مطلق فرو میره. استان گلستان امروز استاندارش اعلام کرده دعواهای آب شروع شده در استان گلستان.
شما ببینید با همه این بدبختی هایی که الان سر آب هست، شهرهای مختلف ریختن به جان همدیگه، طرف میگه جمعیت ایران باید بیشه 150 میلیون. تمام اون چیزهایی که مربوط به جلوگیری از بچه دار شدن مردم میشد، این همه رو به هم زد، گفت تشویق نامه هم بذاره. چجوری؟ این 150 میلیون که تو ادعا میکنی آقای رهبر چاوکشان، از کجا باید تغذیه بشن؟ کشاورزی ایران چگونه میتونه تأمین بکنه خوراک این آدم ها رو؟ آیا ثروت ایران همیشه این پول نفت اینطوری موجوده؟ میبینی که چقدر شما در برابر غرب ضعیفین. به محض این که بخوان شما رو آزار بدن، جلوتون رو میگیرن و نمیذارن نفت رو بفروشی. تازه نفت هم بفروشی پولش بر نمیگرده. خود در این شرایط شما مستقلین که دم از استقلال میزنین، به آمریکا پشت میدید، به اسرائیل پشت میدید، به آلمان پشت میدید، به فرانسه پشت میدید. اتکاتون به کیه؟ به روساست که اونا نشون دادن زمانی که مثل همه دولت ها منافع خودشون پیش میاد، تمام این چیزها رو ندیده میگیرن. چینی هم همینطور میرن کنار و شما رو میزنن با غرب. حالا این آقای رهبر چاوکشان یه پیشفرزایی داره تو مغزش و یه صحبت هایی هم باید حتما جلو مردم بکنه دیگه. اینه چون این چیزهایی که میگه اعتقاد نداره، روی کاغذ هم مینویسه. اینطوری نگاه میکنه، دیدین که اون بالا نشسته، اینطوری نگاه میکنه، بعد میگه باید این کارا رو کرد، این کاری کرد. اون پامنبری ها به دقت گوش میکنن، دیدین که بعضی وقتا یادداشت هم برمیداره. این سخنان گوهربار رو نباید فراموش کنه. بعد این که صحبتش تموم شد، چون همشه یه طرف هست دیگه، اونا میرن فردا همین حرفا رو به اضافه یه خود اضافه هم روش میکنن، چرتر نشخار میکنن. تو مجلس شروع میشه، هیئت وزیران شروع میشه، روزنامه های قلابی شروع میکنن، یعنی همه مملکت همون حرفای احمقانه رو دوباره تکرار میکنه. این شده مملکت ما. من دارم نتیجه میگیرم از این حرفا. خب دستور جنگ و عوض کردن فرمانده ها و آوردن یه عده آدم های عقب افتاده احمقی که فقط و فقط 4 متر جلوترشون رو میبینن ولی خاصیت دزدی دارن برای اونا. خاصیت نه، خاصیتشون به خاصیت این دوربری های رهبر و فرماندهان علوی بدوش دزدن، همشون دزدن، به جز اون رده های پایین که اونا به خاطر زندگی، گذران زندگی اومدن زیر دست این دوزا افتید. و اینم میدونن اگر اولین اتفاق بیفته همه اینا در میرن، یقه اونا رو مردم میگیره. خب کار ایشون اینه، فرمانده عوض میکنه، رئیس پلیس هم عوض میکنه، وزیر کشور، اینا رو کسانی میذاره که بدون کوچکترین تردیدی فرامین اونو حتی اگه قتل عام مردم باشه اجرا میکنه. و تا به حالم دیدیم عملیات وحشیانه اینا رو در سال 88 دیدیم، همه تو خیابون با قمه، با چاقو، با باتون، با هر وسیله زنا رو زدن، بچه ها رو زدن، پیرمردا رو زدن، جوونا رو هم زدن و کشتن و یه عده رو بردن جنازه هاشون تو یخچالای بزرگ گذاشتن، بعدم یواش یواش اعلام کردن فلانی تصادف کرد، فلانی مرد، فلانی سکته کرد. بعدم عملیات توحش آمیزی کردن توی زندان ها که همه مشاهده. این ولایت فقیه همونطور که گفتم در تمام امور دخالت داره، به خصوص در مورد مسائل خارجی. یه چیزی رفته تو کله این رهبر چاوکشان، اون اینه که بر علیه استکبار و بر علیه صهیونیسم با جنگید. چجوری؟ جنگید دیگه. چاشنی حرفاش هم اینه میکنه که امام فرمودن در برابر استکبار باید کوتاه نیامد. حالا این ملت این وسط چی کار هستن؟ اون قلابی هایی که به عنوان رئیس جمهور و طویله مجلس نشستن و اینا چی کار هست؟ اون اصلا به اون مربوط نیست. اون حرف خودشو میزنه و روز به روز هم داره قدرتشو مستحکمتر میکنه.
یعنی یه خبرگان درست کرده، یک مش بزغاله رو ریخته اون تو، همه اینطوری چشم دهانی، اونا باید ناظر این باشن در مجلس خبرگان. اومدن میگن بابا ما در خدمت شما هستیم، شما به ما بگو ما چیکار باید بکنیم. فکر کنیم اینم اینا رو جمع میکنه، یه چیزی هم میذارن زیر پاش، نماده پاش خسته شده میشینه اون بالا، اینا مثل بز اخفش نشستن به دهان مبارک آقا نگاه میکنن ببینن فرامین چی صادر میکنه. طبق قانون اساسی قلابی خود اینا، کار شورای نگهبان اینه که ناظر باشه بر کارهای ولی فقیه. اگر تشخیص داد ولایت فقیه داره از اون اختیاراتی که باید داشته باشه منحرف میشه، یا از نظر اخلاقی یا از هر نظر بگذاریم، میتونن گوششو بگیرن بزنش کنار یکی دیگر رو گرن. در اصل این قانونه، ولی آیا عمل میشه؟ این برداشتی یه دایره درست کرده، خود شورای نگهبان انتخاب میکنه، شورای نگهبان وکلا رو انتخاب میکنه، یه دور گردون احمقانه و مسخره، همه هم دیگر خودشونه. اینا اون بالا نشسته چماق گرفته دستش میخنده به اینا، همه نوکر، همه نوکر، ولی همه جوانی، همه دوست، برای اینکه به اینا احتیاج داره. در واقعیه، این واقعی که الان داره اتفاق میفته در جهان که من روز سه شنبه بهش اشاره کردم، ببینید صحبت بر سر اینه که عمیران گرامی، اینا شرایطی رو به وجود آوردن در دنیا، مقدماتی رو انجام دادن که اینا همش به ضرر مردم ایرانه. شما اگر برید در داخل با مردم صحبت بکنید، من به شما قول میدم فقط 5% اون ارانزل و اوباشی که از اینا بهرمند میشن، ماهیانه پول میگیرن، ساندیس خورا، به جز اینا بقیه مردم ایران میگن آقا ما نه با اسرائیل جنگ داریم، نه مسئله سوریه مسئله ماست، نه مسئله فلسطین مسئله اول ماست. مسئله اول ما بی‌عدالتی، بی‌پولی، بدبختی، اعتیاد، این چیزاست. میبینید که تو شعاراشون میگن سوریه رو رها کن، فکر به حال ما کن. میگن نه لبنان، نه نمیدونم فلان، راجب ایران میگن. اینا همش برمیگرده سر اینی که مردم اجازه ندارن در کارهای خودشون، در این حکومت آخوندای جنایتکار، از خودشون ابراز عقیده بکنن. اینا اومدن برای ما آزادی های نمیدونم اسمش گذاشتن دولت انقلابی که میخواد در ایران بهار آزادی بیاره. این آزادی فقط شده اسم یه خیابون، همین، بقیه شمش مسخره است. شما ببینید هر روز اینا دارن تنگتر و تنگتر، دارن بیشتر و بیشتر زندان میسازن، بچه های ما رو، زنان و مردان رو تو زندان ها تحت فشار قرار میدن برای اینکه به حکومت ننگین خودشون ادامه بدن. حالا من گفتم سه شنبه تمام مدت اینا فحاشی کردن به آمریکایی‌ها و به اسرائیلی‌ها، حالا قبلش هم که به اروپا هم این کارا رو می‌کرد. خب وقتی شما به یک کشوری که عضو سازمان ملل متحده میای میگی که ما نقشه نابودی تو رو داریم، خب این کشور با اون امکاناتی هم که اسرائیل داره میخواین از موقعیت‌ها استفاده نکنیم؟ اگه نکنه اونایی که در رأس کارشون هستن اشکال داره. شما خیال میکنید یه قدرتی مثل آمریکا اینا میتونن در برابر 40 سال آزمایش کردن در برابرش ایستادگی کنن؟ چنون اینا رو تو منگه نمیذاره یا تحریک میکنه دور بریا رو که میبینید الان درست تو این جریان مراکش با ایران قطع رابطه کرد، اتحادیه عرب امروز تأیید کرده این کارو که بسیار کار خوبی کرده مراکش. فردا باید منتظر باشیم بقیه کشورهای عربی قطع رابطه بکنن با اینا. اینا میدونی یعنی چی؟ اینا یعنی خطر جنگ، خطر جنگ برای میهن ما، برای مردم ما، نه برای آخونده، چون اونا
یا میرن قایم میشن یا میذارن فرار میکنن و این مردم هستن که زیر بمبا میمونن. این مردم هستن که 100 سال این دستاورداشون نابود میشه همه و دوباره ما رو برمیگردونن به 1400 سال پیش. ما که چیزی دیگه الان نداریم، یه مش بیابون 50% مردم بیکار، مردم فلک زده که اینا آمدن غارتشون کردن. خب باید چیکار کرد؟ هی فوش دادن به اسرائیل، گفتن ما باید اسرائیل رو نابود کنیم. هی فوش دادن به آمریکا، گفتن آمریکا، ما رو در رو به آمریکا باید بشیم. عربستان رو تهدید کردن که موشکای ما اگه بیاد اصلا سرزمینی به اسم عربستان باقی نمیمونه. آمارای جدید نشون میده بعد از آمریکا و بعد از روسیه، عربستان سومین کشوری است که بیشترین پول رو ببخشید آمریکا و چین، بیشترین پول رو عربستان سوم شده، داره خرج تسلیحات جنگی خودش میکنه، از کشورهای مختلف خریداری میکنه، رو دریای نفت قرار گرفته، روزی 9 میلیون بشکه داره نفت صادر میکنه. اگه نفت بشه بشکه 10 دلار هم عربستان تا سالها میتونه زندگی خوب بکنه، طرحهای آبادانی درست بکنه. ولی شما چی کار میخوام بکنی؟ خب عربستان تهدید میکردن، بحرین رو تهدید کردن، اومدن رفتن تو عراق، اونقدر جنگکاری کردن که مردم عراق رو تبدیل کردن به دشمنان ایران. دوباره رفتن تو سوریه، مردم بدبخت سوریه آرزوی حداقل آزادی ها رو از این بشار اسد داشتن، رفتن به اون گفتن اگه قدم عقب بذاری دخلت اومده، باید سرکوب کنی مثل ما. اون یارو هم گفت خب راست میگن دیگه، گفت آخه من قدرت اینقدر، گفتم ما به نیرو میدیم. حزب الله رو تحریک کردن، فرستادن توی سوریه، خودشون هم بلند شدن به عنوان مستشار یا مدافعین حرم. کدوم حرم؟ حرم اینجا، شما اونجاییم. اومدن ریختن تو سوریه، مردم سرکوب کردن، متجاوز از 800 هزار نفر دوباره کشته شدن، گاهی هم میگن 1 میلیون. مملکت سوریه رو تبدیل کردن به خرابه. یکی از زیباترین کشورهای منطقه خاورمیانه سوریه بود، همه رو نابود کردن. حالا رفتن تو یمن، بحرین هم میخواستن همین کار بکنن، عربستان فوری نیرو فرستاد. بعدم چون پایگاه آمریکایی هست، آمریکایی ها فورا تهدید کردن اگه پاتون رو بذاری این طرف ها میزنیم. بعد هم میدونید که تو عمان هستن آمریکایی ها، تو قطر هستن، توی بحرین هستن، تو عربستان سعودی هم هستن، یعنی دور ایران. این ورن تو آذربایجان اسرائیل هست. ایران تکون بکنه بیخ گوشش تو آذربایجان اون و شمالی، اونا نشستن اونجا. اینا هی برن حزب الله رو بهش پول موشک بدن، هی به حماس و جهاد اسلامی پول بدن موشک پرت کنه، این برن اینا موشک پرت میکنه. تا الان آذربایجان گفته نه، ما روابط تجاری و دوستانه داریم با اسرائیل، ولی کی میتونه کنترل کنه اسرائیل اونجا این کار رو نکنه؟ کی مسئول این جریانه؟ بحثی که من اون روز میکردم نه دفاع از این بود که میگفتم آقا حد ببینید اسرائیل الان ممکنه در مورد این گزارشات که میده قلوب هم بکنه، شک نیست، اما واقعیت قضیه این است که این اتفاق افتاده. مهم این نیست که نتایج اون سندا چیه، مهم اینه که اسرائیل چگونه رفته تو ایران و این مدارک و اسناد رو آورده بیرون، و این نشونه اینه که اینا سر تا پا فاسدن، جاسوسن. بعد مردم بیچاره رو میگیرن، دانشجو میره ایران میگیرنش، البته خود اینا تاثیر دارن. چقدر ما در تلویزیون پارس، من خودم و همکاران، گفتیم آقا نرین ایران، این میره دو دفعه سه دفعه میره اون یه کارش نمیگه، آقا چون مملکت خوب کاری ندارم، اینا بی خود میگن، اپوزیسیون بی خود میگه، دفعه پنجم میره میگیرنش. خانم زاغری، آقای جلالی، نمیدونم چقدر تا به حال رفتن آدم ها رو گرفتن، اون حکمتی
سرباز وظیفه آمریکایی بلند شد رفته مادر بزرگ شد که اصلا چپوندنش رو اینا گروگانگیرن. اینا اگه یادتون باشه تو لبنان با گروگانگیری تمام کارشون رو پیش بردن، برای که یه دولت متعهد که نیستن. مثل دوالپا از دیوار سفارتخونه ها میرن بالا اونجا رو غارت میکنن، سفارت آمریکا، سفارت نمیدونم ترکیه، سفارت عربستان سعودی، سفارت سوئد، این کشوری که من یادم. خب دفعه آخرم که ریختن تو عربستان سعودی کنسولگریشون، دیدین چه نتایج کثافتی به بار آوردن که ما رو گرفتار کرد. حتی من یادم زمانی که رفسنجانی رئیس جمهور بود، اینا یه موشک فرستاده بودن به وسیله کشتی توی اروپا، توی بلژیک یو رفت، رفسنجانی زد زیرش که ما اطلاع نمیدیم چیه، در حالی که بعدا در خاطراتش نوشته این موشک رو بدونی که به ما حرفی بزنن دوستان سپاهی انجام داده بود. البته اون اسم نیورد. بعد هم دیدیم که یه آدم ابلهی مثل احمدی نژاد آوردن برای اینکه منطقی برخورد کنن با اون تحریما، اومد گفت اینقدر قطعنامه صادر کنید تا قطعنامه دونتون در بیاد. گفت ما اینا رو اول پاره میکنیم میریزیم دور. من یادم نمیره میگفت همه تو صف وایسیدن با زنبیلاشون میخوان بیان جلو، این ماییم که انتخاب میکنیم، میگیم کی بیاد کی نیاد. اینا رو احمد نژاد میگفت راجع به غرب میگفت. بعد میرفت تو سینه زنی سینه میزد. مملکت ما دیگه همچین کسانی افتاده. خب حالا الان شرایط طوری شده که ترامپ، آقای دونالد ترامپ اومده شده رئیس جمهور. آقای دونالد ترامپ یه مقداری اشتباهات کرده که تو مسائل داخلی آمریکا سر صدا کرد، ولی یکی دو جا اولتیماتوم داده، این اولتیماتومش گرفته، یکیش کره شمالی. خب حالا آقای دونالد ترامپ میگه ببینید در برابر زور باید زور گفت. کره شمالی الان داره میاد قول داده این موشک‌های بالیستیک رو همه رو بذاره کنار، فعالیت‌های اتمیش متوقف کنه، با کره جنوبی رفاقت کنن، دوستی بکنن. گفتن ما یه خاکی، اصلا یک کشور. اینا رو می‌دونیم برای چی میگم. برای این میگم که خطر دور سر ایران زیادتر شده. مشکل غرب و آمریکا تا به حال مسئله کره بود، برای اینکه کره در خطرناکترین جا قرار گرفته بود. اون طرف چین بود، این طرف ژاپن بود، کره جنوبی بود. این کشورها اگر جنگی در میگرفت که اتمی هم حتما خواهد بود، میباید میشد، تمام این کشورها در منطقه به خطر میفتد. بهترین کار این بود که این آرامش در این شبه جزیره کره به وجود بیاد. آمد و آمریکایی‌ها غربی‌ها از اونجا خیالشون راحت شد. حالا بزرگترین منبعی که باعث تشنج در منطقه و جهانه به قول آمریکا و اسرائیل کیه؟ ایرانه. شما وقتی که شب و روز به اسرائیل فحش میدین و میگید که ما نابودی اسرائیل میخوان، هولوکاست چیه؟ دروغه. جریان میلیون ها سند میگن دروغه. بعد هم میگن ما اتم نخه، در اسلام حرام اتم. بعد میگین ما این اسناد همه رو از بین بردیم. صحبت این نیست که شما دارین فعالیت اتمی میکنین، نه، این اسرائیل با این کارشون میخوان ثابت بکنن که شما دنبال کارهای اتمی بودین. اینی که میگفتین ما اصلا اتم حرامه و بعدم قرار شده تمام این اسناد نابود کنیم، ولی نابود نکردیم، اسناد بردیم یه جای دیگه قایم کردیم. مهم گفتم این چیزایی که اون تو نوشته نیست، مهم اینه که چجوری این کشور، این کشور یه وجبی اسرائیل با 5 میلیون جمعیت، عواملش بلند شدن رفتن تو ایران، یه تن اسناد یادم را چقدر اینا رو بردارن بیارن از خاک ایران بیرون. این نشون میده سازمان‌های امنیتی، سازمان امنیت اسرائیل تا چه اندازه تو این آخوندها و روزخانه و دوروریشون نفوذ داره. بنابراین آدم های بیچاره که میگیرین، دانشجوها، نمیدونم مردم عادی، میگین جاسوس، اینا جاسوس خودتونی. بحث من این بود، نه اینکه آقای نتانیاهو درست میگه یا غلط میگه.
اینه که آقای دونالد ترامپ نمیدونم راست میگه یا دروغ میگه، نه من صحبت هم این نیست، ولی صحبت اینه که اینا اومدن اسناد رو از ایران بردن، این درست، این اسناد وجود داره، کما اینکه امروز آقای نتانیاهو از سران کشورها دعوت کرده که رؤسای امنیتی خودشون رو بفرستن تو اسرائیل و اینا هر نوع آزمایشی میخوان روی این چیزای سندهای مچوبه انجام بده. گفته بیان ببینیم، بیان ببینیم آیا اینا دروغه. تازه رهبر اپوزیسیون اسرائیل تو کنست ایراد گرفته از آقای نتانیاهو، نگفته این کار تو غلطه، نگفته ما هرگز تو ایران نبودیم، گفته شما با افشای این مسائل وضع کسانی که در ایران با ما همکاری میکردن به خطر انداخت و عوامل ما رو، جاده هایی که اینا رو آوردن بیرون، همه اینا رو یه کاری کردید مورد توجه جهان قرار گرفت. بس بر سر اینه همینان گرفت. حالا الان چی میاد پاسخگوی یه جنگ جدید باشی؟ من و خیلی از ایرانی ها نه تنها با جنگ مخالفیم، بلکه اعتقاد داریم حساب مردم ایران با حساب این روز خانه مله ها به چیز دیگه است. جنگ به نفع مله هاست، مله ها در جنگ که دوباره همه رو سرکوب کن. خمینی رو یادتونه گفت جنگ برای ما نعمت هم. جنگ برای اینا نعمته، برای خورد کردن اراده مردم، برای سرکوب کردن مردم و چپاول مردم، چون اینا به این سرعت نمیرن. این با قیام مردمی اینا باید بره، نه با بمب و هواپیما. ولی زمینه داره کاملا آماده میشه برای جنگ. تو کشورهای عربی این آمادگی هست، با اون همه اسلحه هایی که در غرب اینا فروخته و اینا هم پول دارن، میتونن خلبان استخدام کنن، خلبان از کشورهای مختلف، خب میتونن از این اسلحه ها اگه خودشون هم استفاده نمی کنن متخصص بیارن بخرن. این و آمریکا، اون و اسرائیل، روسیه، من بهتون قول میدم اگه جنگی در ایران در بگیره نمیاد، نه روسیه میاد نه چین. چین بزرگترین بازار خرید تو اروپا و آمریکا داره. شما بین میدونن دوستانی که تو آمریکا هستن میدونن هر چی میخرین روش نوشته میاد چینیان. یه همچین بازاری چینی ها میان بخاطر ایران با آمریکا در بیفتن، ممکنه سر مسئله خودشون در بیفتن ولی بخاطر ایران کار نمیکنن. بعد روسیه، پوتین با اون همه مشکلات جهانی میاد به خاطر ایران درگیر بشه؟ نه. ولی تو اروپا خانم مرکل، آقای مکرون، خانم می، بسیاری از رهبران اروپایی میگن آقا بذاریم این جریان برجام باقی بمونه، منتها ایران رو با مذاکرات جدید تحت فشار بیشتری قرار بدیم. که جمهوری اسلامی اعلام کرده نخیر ما زیرباری این حرفا نمیشون. خب باید هم بگه چی بگه؟ ولی ما یادمون میاد که این رهبر چابکشان جهان یه دفعه گفت ما عقب نشینی قهرمانانه میکنیم. خب اینا از این حقبازی ها بلدن. امروز به فردا مایی اوزنبرون آزاد کردن، خوابیاری که اینا میگفتن حرامه گفتن حلاله، چون افتاد قدرت دست خودشون، دیگه دیدن پول تو اینه. خب همه این کارهایی که اینا اون موقع نه میکردن همشونو دارن انجام میدن. آخوندن بلدن داستانگویی رو. یکیشون داشتم توی یوتیوب میدیدم گفته حضرت علی یه جا نشسته بود، یه خانومی آمد بهش گفت که یا علی من دوست دارم از شما بچه ای داشته باشم. حضرت علی دست گذاشت رو شانه این، بعد یه وردی خوند، یه رو بعد زنه حالت به اصطلاح چیز بهش دست رو زایمان، یه بچه زایمان. آخه شما فکر کنید وقتی اینا این حرفا رو میزن، میگه رعد و برق، یکی دیگه از این آب میداد در اثر شلاقاییست که میزنن به ابرا، میزنن به آدم های خطاکار و این رعد و برق ایجاد میشه.
خب وقتی این مزخرف ها رو تو قرن 21 میگن، شما میخواین جهان به ریش اینا نخنده. امروز یه دادگاه در نیویورک ببینید چه رأی صادر کرده. واقعا من نمیدونم راجع به این دادگاه آمریکایی ایران را به پرداخت غرامت به قربانیان 11 سپتامبر محکوم کرد. یک قاضی دادگاه فدرال آمریکا حکومت ایران را به پرداخت 6 میلیارد دلار غرامت به بازماندگان قربانیان حملات تروریستی 11 سپتامبر محکوم کرد. به گزارش دهی جورج دانیلز قاضی دادگاه منطقه منهتن نیویورک، شکایت خانواده های 1000 نفر از کشته شدگان حملات تروریستی 11 سپتامبر علیه سپاه پاسداران و بانک مرکزی ایران را وارد دانسته است. میدونید چرا این انکار کردن؟ میگن شما تو گروگانگیری هایی که توی لبنان بوده سر داشتید. شما خودتون گفتید که رهبران القاعده در ایران بودن. نمونش هم پسرش بود. پسر بن لادن. و بسیاری از اسناد هست که نشون میده اینا میومدن از طریق ایران به کشورهای مختلف میرفتن. خب اینا هست. این سندها هست. تایید شما برای حزب الله و حماس اینا هم هست. بعدم الان دنیا دست بزرگترین قدرت یعنی آمریکاست. اون هر جوری بخواد شما رو میپیچونه. به اضافه این که شما مقدار زیادی ثروت‌های مردم ایران رو تو آمریکا گذاشتید، ول کردید، فرار کردید. نوشته 3 دفعه دادگاه از وکلای ایرانی دعوت کرده در این دادگاه شرکت کنن، نیومدن. حکم غیابی صادر کرد. یاز 6 میلیارد دلار. یعنی تمام ساختمان‌های بنیاد پهلوی و نمیدونم بانک ملی و همه اینا که مال ایران بود همه رو خوردن. یعنی خوردن که تقسیم کردن دیگه. نصفش هم شاکیاش ایرانی بودن. کسانی که در ایران کارخانه هاشون رو گرفتن، بعد اینا رفتن آمریکایی شدن و طبق قانون رفتن شکایت کردن. خب اما چند واقعی دیگر میخوام با آگاهیتون برسونم و اون اینه که یه جوان کرد ایرانی هست که در یک درگیری سپاه پاسداران در منطقه کردستان به اسارت این وحشی‌های سپاه پاسداران در اومد. دارن این جوان رو که رامین حسین پناهی است میکشنش. رأی دادگاه صادر شده، رفته به دیوان عالی کشور، اونم تصویب کرده و این حسین رامین و حسین پناهی هم توی سنندج زندانی. حالا اومدن از زندان سیاسی، از زندان عمومی و انفرادی اونجا بردنش در یک نقطه‌ای که هر کس اونجا بردن بعد اعلام کرد. تمام مجامع بین‌المللی از جمله وکیل خود این گفتن آقا این خودش تو دادگاه گفته از من اینا با شکنجه اقرار گرفتن، مثل همه بقیه زندانی ها. این حرفایی که اینا داره دادستان بر علیه من میزنه، یا رئیس دادگاه دادستان که ندارن، اینا همه زیر شکنجه از من گرفتن. دارن یه جوون کرد ایرانی هموطن ما رو میکشن. در چه زمانی قانون گذروندن که رابطه های مرزی که بین هموطنان کرد ما از این بر و کردهای اون بر نمیدونم عراق و ترکیه و سوریه و اینا قرار داشت، سوریه البته از طریق دیگری، این مبادلات مرزی جلوش گرفتن. الان نزدیک به 20 روزه در بانه، در سقز، در بسیاری از این شهرهای مرزی مغازه ها رو مردم به شکل اعتراض بستن. اصلا برای اینا مهم نیست. روز کارگر رو میگن جشن بگیریم. چه جشن؟ چه جشنی؟ شما ده ها کارگر زندانی کردید تو زندانهای جمهوری اسلامی، به بدترین شرایط هم تحتیش بدترین شرایط شکنجهشون دادید، بعد راجع به کارگر صحبت میکنید و اون مرده که رهبر میگه که اسلام بیشتر از همه اسمای جهان رو کارگر حساسیت داره، همون که راجع به زنها میگه.
اما عمیان گرامی چند تا خبر دیگر رو من خواستم به آگاهیتون برسونم. عفو بین الملل و عدالت برای ایران گزارشی منتشر کرده که شواهد جدیدی از جمله تصاویر ماهواره‌ای، فیلم‌های ویدئویی و عکس‌های نشان می‌دهند که جمهوری اسلامی در صدد نابود کردن گورهای دست جمعی که این جنایت رو در سال 67 به دستور شخص خمینی انجام داد. دارن این گورها رو از بین می‌برن. بعضیشون رو آشغالدونی کردن. بعضیشون گفتن قابل کشاورزیه. بعضی ها این گورها رو بشتن آماده کردن کسانی دیگری رو به اصطلاح اونجا دفن میکنن. بعضی ها هم برداشتن تمام این بتوناشو به اصطلاح قبرا رو بتون کردن و کاری کردن که دیگه کسی دستش اونجا نیست. و فکر کردن با این کارا دارن آثار جنایت از بین میبرن. ولی اینا ابله هم. اینا عقب افتادن. اینا نمیدونن قلبای زنها، همسران اینا، مادران اینا، خواهران اینا، بچه های اینا رو که نمیشه از بین برد که. و عدالت جهانی رو. اما اینو میخوام براتون بگم. بعضی ها میگن که من خودم که بیشتر میگفتم اونشه. من معتقدم که بین 5 تا 20 هزار نفر در وقایع 67 به دستور شخص خمینی کشته شده. رضا ملک عضو سابق وزارت اطلاعات به غرب پناهنده شده گفته در وقایع سال 67 33 هزار نفر اعدام شده و اسناد اینو داده به عفو بین‌المللی. صدها نفر مثل این شاهد وجود داره و اینا بعداً یکی یکی شهادت خواهند داد. یعنی کسانی که این جنایت رو انجام دادن نمیتونن از دست قوانین فرار کنن و از دست مردم ایران. من به شما قول میدم اگر تو سوراخ برن قایم بشه میگیرنش. کما اینکه ببینید بعد از چند سال هنوز کسانی که در هولوکاست در حکومت نازی ها 6 میلیون یهودی و اقوام دیگه مثل کلیا یا ملونیم کلی هم کشتن دیگه، کسانی که معلول بودن اونا رو هم به دستور هیتلر همه رو کشتن و 6 میلیون یهود رفتن از آرژانتین کشور مختلف اینا رو از تو سوراخ ها در آوردن آوردن به اسرائیل محاکمه کردن یا در خود کشور رو محاکمه کردن. نمیشه این جنایت ها رو سرپوش گذاشت و شما نمیتونید این کار رو بکنید فکر کنید که حالا ما این جنایت و آثارش رو از بین میبریم بنابراین مسئله حل میشه دیگه. کسی هم نمیفهمه. اینا امکان نداره. اما کمیسیون حقوق بشر جهانی اعلامیه صادر کرده گفته وضعیت حقوق بشر در ایران از زمان امضای منشور حقوق شهروندی با موارد متعدد نقض و حقوق شهروندان که وزارت اطلاعات و حسن روحانی مسئولیت بخشی از آن را به عهده دارد رو به وخامت گذاشته. آخه این آقای منتخب مردم ایران، این دروغگوی بزرگ با اون کلید مسخرهش اومد گفت من همه این مشکلات رو با صبر و متانت و اینا حل میکنم. درست مثل قاتم گفت من میام قانون حاکم میکنم. گفت من میخوام دیگه این جریانات جنجال و فلان و کتک و اینا رو بذاریم کنار، مملکت بیفته رو روال قانونی. 8 سال دروغ و مردم سر کار گذاشت. حالا این یکی گفت آقا من معاونینم و وزرام از میان سنی ها انتخاب میکنم. اومد گفت من به حصر خانگی خاتمه میدم، موسوی و کروبی و خانم رهنورد رو آزاد میکنم. اومد قانون شهروندی رو برد تو همین طویله مجلس. گوه این که نمیشه که مردم باید بدونن چه وظایفی در قبال جمهوری اسلامی دارن و جمهوری اسلامی هم بدونی چه وظایفی داره. اومد این اراجیف رو سرهم کرد. حالا کمیسیون حقوق بشر گفته که نه تنها به این کارا اصلا رسیدگی نکرده
بلکه وزارت اطلاعات خودش که وزیرش خودش به اصطلاح منصوب کرده یکی از دستگاه‌هایی است که حقوق بشر رو در ایران نقض می‌کنه. و آقای حسن روحانی کوچکترین اشاره به این مسائل نمی‌کنه. بله، اما نماینده به اصطلاح سنی های قبیله مجلس اینا یه فراکسیون اهل سنت دارن در مجلس، یکی از اینا گفته که آقای روحانی شما بیشترین رأی رو از اطمینان مردم سنی مناطق مرزی، اونا به شما اعتماد کردن، به شما رأی دادن. شما ولی کاری کردیم که یک دونه از اون تعهداتی که به ما سپرده بودین، به سنی ها سپرده بودین، عمل نکرد. نه وزیر سنی داریم، نه معاون سنی داریم، نه استاندار و فرماندار سنی داریم، هیچی. تازه علاوه بر این شما در مورد سنی های ایران سختگیری بیشتری هم به عمل آورد و نمونه آورده که حتی از این امروز هم من دوباره براتون گفتم، از مسافرت این روحانیون سنی از کردستان مثلا به بلوچستان یا از بلوچستان به منطقه ترکمنستان جلوگیری میکنه، نمیذاره اینا برن. بعدم نمیشه تا این طرف گفتی که تو چه میخوان به این کارتون ادامه بدی؟ آیا این حقه که موقع انتخابات که میشه بیان به ما بگین آقا بیان رأی بدین، از این به بعد استاندار خودتون خواهیم بود، فرماندار خودتون خواهیم بود، وزیر خواهیم داشت، همه کارا به دست شماست، مثل بقیه حرفای روحانی که دروغ گفت. خب وقتی که یه دولتی همه حرفاش بر مبنای دروغ و شالاتان بازیست، شما خواهیم دنیا به اینا اعتماد کنه؟ ولی اینو من باری دیگر بهش اشاره خواهم کرد. همینان دیرم که ما مردم ایران باید در برابر حملات جنگی به ایران اعتراض کنیم. بمباران ایران، نابودی ایران برای همه ما بسیار ناگوار و سخت. ما هم ایران برای انجام نمیتونیم اینا رو ندیده بگیریم و اینا دارن کاری میکنن فقط برای ماندن بیشترشون یه جنگ را بندازن، چیزی که مورد خاص آقای ترامپ هم هست با مشکلات داخلی آمریکا و خاص آقای نتانیاهو هم هست و اینا دارن هیزم میریزن به این جریان. من نمیدونم امیر، بس که وقت من گذشته. بسیار سپاسگزارم امیرانی گرامی از اینکه به برنامه من توجه کردید. از امیر شهرتی سپاسگزارم. تا برنامه آینده، خدا نگهدار، زنده باد آزادی، پاینده ایران.